درود و همه دوستان، درود و هزاران درود. روزی است که همه منتظرش بودیم، همه ضد انقلاب منتظر این روز بود و اخبار خیلی سریع میرسد. پاس کردم روی یک صحنه ای از تلفن بیبی نتانیاهو با دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا و یک کتابی روی میزش هست. اون زیر این کتاب رو عمدن گذاشته در قاب در حالی که با آقای ترامپ صحبت میکرده. یک کتابی است از یک تاریخدان انگلیسی. کتاب اسم تیترش هست Allies at War یا متحدین در جنگ، راجع به اتحاد بریتانیا و امریکاست برای نابود کردن رژیم فاشیستی آلمان نازی و ساقط کردن رژیم آلمان نازی و تولد آلمان جدید و نوپا اون موقع در اروپا. و این خودش نشان دهنده این است که طرز فکر نتانیاهو چیست راجع به این رژیم. خیلی هم واضح است جمهوری اسلامی یک رژیم واقعا فاشیستی است، یک رژیم واضحا فاشیستی است که یه لول هم حتی از نازی ها به نظر من جلوتر رفته، به خاطر که نازی ها به خدا اعتقاد نداشتن، داستان خدا رو وارد نمی‌کردن. اینا میگفتن، اینا میگن نماینده خدا بر روی زمینن و واضحا یه مقدار دیر رسیدن به این نتیجه، اما خوبه که رسیدن بالاخره به این نتیجه، به خاطر که اگر مدلشون این است، اگه قرار است مدل این باشد که با آلمان نازی اجرا کردن، یعنی تولد یک ایران نوع سکولار دموکراتیک مرفه با همه دنیا در ارتباط، یک کشوری که با گذشتش بسیار فاصله داره، از گذشتش شرمگینه، از گذشتش دوری میجویه و این یک داستان بسیار مهمی که ما در مورد آینده ایران میخوایم ببینیم. میخوایم یک ایران آزاد سکولار ببینیم، یک ایرانی که وصل به همه دنیا، یک ایرانی که توش بیزنس میشه کرد، میشه راحت رفت و اومد، میشه راحت حرف زد، یک کشوری که مردمش سعی نمیکنن گذشتشون رو زیر قالی قایم کنند. میگن آره ما 47 سال اشتباه کردیم که یه رژیمی رو بهش اجازه دادیم اینجوری مثل دیو بیاد در منطقه و همه مردم منطقه رو تحت تاثیر قرار بده، همه رو بدبخت بکنه، از عراقی ها و کویتی ها و کشورهای حاشیه خلیج فارس و اسرائیل و افغانستان و پاکستان، تمام منطقه رو بدبخت کرده. دلمون میخواد همچین ایرانی ببینیم که مردمش جدیدن، نو شدن، یک تمدنی که با تمدن گذشته ایران ربط داره و الان همه در آمریکا هم ایرانیایی که هستن اینجا بسیار هیجان زدن، با اینکه بخش بزرگی از گزارش‌هایی که میاد هنوز گزارش‌های تایید نشده است. این میذارم تصاویرش رو که بره که ببینید کتاب Allies at War. این نکته‌ای بود که من دیدم در عکسی که آقای نتانیاهو منتشر کرده بود. عکس‌های ماهواره‌ای. خیلی دوستان الان میپرسن خامنه‌ای چی شد، خامنه‌ای رو زدن، چی شده، چه اتفاقی افتاده. داستانی که ما الان میدونیم اینه یک عملیات چجوری انجام شده. آقای ترامپ در تگزاس بود روز گذشته. این یه پرانتز اولی است. انقدر ایشون، وقتی من راجبش حرف میزنم که میگم این یک سیاستمدار نیست، یک فنومنه. ترامپ کسیه که برخلاف اون چیزی که توی آمریکا انقدر راجبش حرف میزنن، میگن دیکتاتور و خودرأی و فقط به خودش، به حرف خودش فقط توجه میکنه، اصلا اینطور نیست. از روی مدیریتش میشه فهمید. به ارتش و CIA، به پنتاگون و CIA گفته اینا کی جمع میشن همه با هم، هر موقع جمع شدن بزنید دیگه، نیادم من بپرسید. یعنی رئیس جمهوری آمریکا اینقدر دموکرات، به شعور ارتش، به شعور پنتاگون، به شعور CIA، به توانایی‌هاشون اطمینان داره. واقعا رئیس جمهوری آمریکا بهشون گفته اینا جمع شدن توی اتاق بزنید دیگه، هم نپرسید. و همین اتفاق افتاده. یعنی متوجه شدن چند ساعت قبلش که جلسه‌ای وجود داره، حتما خامنه‌ای میره. CIA متوجه شده، موساد متوجه شده، عوامل در روی زمین دارن، بهشون گفتن، بهشون سیگنال دادن. 8:15 صبح بوده. دکترین پدافند جمهوری اسلامی بر اساس حملات قبلی اسرائیل صورت گرفته که حملات قبلی اسرائیل و آمریکا همه در نیمه شب بوده. آمریکایی‌ها به خاطر که از وقتی توانایی دید در شب رو پیدا کردن حدوداً 3 دهه پیش، کاملاً دکترینشون رفت به سمت حمله در شب. این بخش رو اول میذارم، این که بیل همر میگه رو ببینید، بعد بقیه تحلیل ما ادامه میدم. این مهمه. روی نقشه توضیح میده آقای بیل همر
خبرنگار ارشد فاکس نیوز که الان چه اتفاقی داره در ایران میفته. This is, and there's some pictures flying all over the internet right now about a before and after shot. تصاویر قبل از و بعد از بیت رهبری، تصاویر ماهواره‌ای که وجود داره و بیت رهبری کاملا نابود شده. تصاویر ماهواره‌ای نشون میده. نمیدونیم آیا خامنه‌ای اونجا زنده مونده یا خیر. آیا به نقطه دیگه‌ای رفته؟ 86 سالشه، در ماه اپریل 87 ساله میشه. آیا هنوز زنده مونده؟ هنوز تایید نشده. تمام گزارش‌هایی که ما دریافت کردیم اینه که منتظرن اینه که ببینن یک نشانه ای از زنده بودنش هست یا نه. ما هنوز چیزی ندیدیم ولی در این زمینه محتاطیم. کرمانشاه در غرب ایران هست. یه سری از اون شهرهایی که در غرب ایران به شما نشون میدن به خاطر بیشتر موشک‌های بالستیک ایران در اونجا قرار داره و هواپیمای اسرائیلی و آمریکایی با شدت این مناطق رو بمباران کردن. کرمانشاه رو مخصوصا. این جلوتر اینجا خیلی چیزایی دارم بهتون نشون بدم. میخوام به 3 چیز تمرکز کنیم. یک، پایگاه بسیار بزرگ آمریکا هست در کویت. بیش از 30 سال اونجا وجود داره و موشک‌های زیادی ایران زده به این پایگاه در کویت. تا حالا هنوز گزارشی از کشتشان سربازان آمریکایی دریافت نکرده. در بحرین پایگاه 5 دریایی آمریکا اونجا هم تخلیه شده، یک پایگاهی که اونم تقریبا 30 سال اونجاست و موشک‌های زیادی خورده بشه. قطر هم اینطور از 1996 اونجاست. پایگاه العدید، هواپیماهای نیروی دریایی، نیروی هوایی و هواپیمای ائتلاف اونجا پرواز میکنن. اونجا هم مورد هدف قرار گرفته توسط رژیم. نه، بخش خلیج فارس رو غیر از دور میکنه میریم به سمت غرب، به سمت ترکیه و به سمت مدیترانه. بخشایی هم داریم که میبینیم دولت عراق داره همکاری میکنه با امریکایی ها در حملات به ایران. این خیلی مهمه. اینجا کویت، بحرین، قطر، امارات متحده عرب عمان رو بهتون نشون میده. بعضی از گزارش‌هایی که حالا اومده نشون میده که واکنش‌های دنیای عرب داره بهشون میگه که حملات جمهوری اسلامی به این کشورها غیر قابل قبوله. تنها فقط عمان بوده که در این زمینه هنوز به حمله نشده. و وزیر امور خارجه‌اش اومده آمریکا برای اینکه بتونه مذاکرات هسته‌ای رو ادامه بده. ولی اون تنها صدایی است که در دنیای عرب هست که میگه مذاکره کنن با ایران. فوردو و اصفهان، نتنز، پارچین مورد حمله قرار گرفتن. در اون ستای اولی در جنگ 12 روزه مورد هدف قرار گرفته بودن. ژنرال جک کین رو به زودی خواهم آورد که راجبش رو صحبت کنم. ولی اگر میتونستید از مثل پرنده پرواز کنید از تهران تا تل آویو 1200 مایل، اونا میگن که میخوان نگه دارن توانایی‌هاشون که بتونه به اسرائیل برسه. اگه اینجوری هست بین 2 تا 3 هزار بالستیک، موشک بالستیک برای که بتونه اسرائیل رو هدف قرار بده. ما الان در ابتدای عملیات خشم حماسی هستیم. اگر جمهوری اسلامی تونست، اگر اسرائیل تونسته توانایی‌های جمهوری اسلامی رو مورد هدف قرار بده و دندون جمهوری اسلامی رو کشیده، الان باید ببینیم که آیا جمهوری اسلامی تبدیل شده به ببر کاغذی یا هنوز توانایی‌هایی داره برای اینکه ضربه بزنه به اسرائیل و آمریکا. تمام شهرهایی که در غرب ایران هستن فاصله زیادی هم با تهران دارن. از اینجا اگه قرار بدید مثل موشک بخواید پرواز کنید از سمت غرب حمله بکنید به اسرائیل، منطقی است. بنابراین خیلی از این پایگاهایی که در غرب قرار دارن اونا مورد هدف قرار خواهند گرفت و پایگاهایی که نزدیک به خاک ایران هستن در کویت، در عراق، در بحرین، اینا هم در تیررس موشک‌های ایرانی قرار دارن.
صحبت های جنرال جک کین رو هم من میذارم که این صحبت ها لایف هست، میذارم که براتون ترجمه کنم. جنرال مورد علاقه آقای ترامپ، جنرال بازنشسته، از شما به مهمان بهتری نمیتونستیم داشته باشیم که در این مورد صحبت کنیم. سپاسگزارم که من رو دعوت کردید. بذارید بهتون توضیح بدم چجوریه، چرا داریم این عملیات رو انجام میدیم. رئیس جمهوری در این زمینه بسیار واضح بوده که چه اتفاقی داره میفته. ابتدا دولت ترامپ و دولت نتانیاهو به این نتیجه رسیدن که با توجه به عملیات 12 روزه موفقیتش، جمهوری اسلامی توانایی تغییر سیاست‌هاشون و تغییر اون چیزی که می‌خواستن رو ندارن. فقط هم واضح بود به سرعت دارن به سمت این میرن که موشک‌های بالستیک خودشون افزایش بدن و توانایی نظامی خودشون زیاد کنن. چند هزار تا داشتن، چند هزار تا دیگه هم اضافه کردن و این باعث میشد که خیلی داستان خطرناک‌تر شه اگه عملیات نشان و بعد هم تصمیم گرفتن که برن به سمت بازسازی برنامه هسته‌ای خودشون. سوم، شروع کردن به نیروهای نیابتیشون پول دادن و سلاح‌های بسیار زیادی دادن. به عبارت دیگه به رغم عملیات جنگ 12 روزه سیاستش حتی یک ذره هم تغییر نداد. ایدئولوژیش و تمام اهدافش دست نخورده باقی موند، حتی با توجه به اون اداهایی که در آوردن که بیان مذاکره کنن. این واسه که بهتون میگم چرا انجام میدیم. در درجه دوم ما یک عملیاتی انجام دادیم که بر اساس وضعیت موجود در زمین و اون وضعیت قرار بود وضعیت این باشه. برای این مرحله داریم به سمت این میریم که جمهوری اسلامی رو به سمت فروپاشی هل بدیم. بریم به سراغ سپاه پاسداران، بریم سراغ آیت الله های بزرگ، بریم سراغ رؤسای بالای دولت. هنوز نمیدونیم آیا خامنه‌ای و مجتبی کشته شدن یا نه، ولی بسیار بیشتر از این خواهد بود و قرار است که این حملات بخواد ادامه پیدا بکنه و در مورد امنیتی و نظامی، سپاه، نیروی انتظامی، ارتش و تمام اون مناطقی که موشک میسازن، اونا قراره پشت سر هم مورد حملات آمریکا قرار بگیرن و تواناییشون کمتر و کمتر بشه. و اگر قرار رژیم بیشتر با این داستان صعود بکنه چه بهتر. و توانایی نظامی هم از این نظامی ایران هم باید مثل موشک‌های کوتاه‌برد و میانبردشون باید از بین بره. الان شروع کردن حمله کردن به کشورهای عربی و ما سورپریز نشدیم در این زمینه، به خاطر گفته بودن راجبشون حمله میکنن و قبلا هم گفته بودن به کشورهای عربی حمله خواهند کرد، ولی من سورپریز نشدم. و الان عملیاتشون علیه این کشورها زیادتر شده و تعداد زیادی از سامانه‌های جمهوری اسلامی موشکی جمهوری اسلامی مورد حمله قرار میگیره و حتی اگر در موضعی قرار بگیرن که در موقع بتونن در یک موقعیتی خودشون رو قرار بدن که بخوان حمله بکنن، موفقیتی نخواهند داشت. بخوان هدف قرار بدن اهداف آمریکایی رو. ترجمه همزمان از طریق حالا این صحبت من میدونم ممکنه صدا به صدا باشه، منم مجبورم بشنوم تا قبل از اینکه بخوام بهتون بگم. روی بعضی از این ویدیوها مجبورم روش صحبت کنم چون اینا لایو پخش میشه و اگر قرار باشه از دست بدید دیگه چیزی رو نمیشنوید. بنابراین اهدافی که جنرال جک کین میگن بیشترش انجام شده. ببینیم بقیه صحبتشون چیست. بین 3 تا 4 روز دیگه انتظار دارم که کشورهای قطر، ترکیه و مصر بیان بگن که آتش بس برقرار کنید و آمریکا به آمریکا بگن یه آتش بس بذارید. فعلا آمریکا هیچ تلفاتی نداشته، ممکنه به تلفاتی هم ایران بتونه به ما وارد بکنه. انتظار میره که تلفات داشته باشه این جنگ، چون هنوز یک قابلیت هایی دارن. چیزی که ما باید بهش تمرکز کنیم
که کشورهای دیگه بیان بگن آتش بس کنید. ما اول باید به اهداف نظامی خودمون دست پیدا بکنیم و بعد برسیم به آتش بس. نباید گوش کنیم به کشورهای مثل مصر، قطر و ترکیه که میخوان که ما قبل از اینکه به اهداف نظامیمون برسیم آتش بس برقرار شه. اسرائیلی ها آمریکایی ها رو حمایت کردن و آمریکایی ها اسرائیلی ها و آمریکا گفته که بحرین از بحرین کویت و کشور دیگه دفاع خواهد کرد. کی به ایران کمک خواهد کرد؟ کی به جمهوری اسلامی کمک خواهد کرد که نجات پیدا کنه؟ آیا روس ها و چینی ها کمک خواهند کرد به جمهوری اسلامی؟ سوال خوبیه. جنگ 12 روزه به ما یه سرنخهایی داد. روسیه و چین هیچ کاری برای جمهوری اسلامی نکردن و نمی‌کنن. روسیه هیچ کاری نکرد به جمهوری اسلامی کمک کنه. و بعد از 3-4 روز تازه بعد از اینکه مشاهده کردن تازه اومدن اظهار همدردی کردن با جمهوری اسلامی. با جمهوری اسلامی تمام موشکاش نابود شد. سیستم پدافند هوایی که روسیه بهش داده بودن نابود شد در جنگ 12 روزه. و رهبران اصلی جمهوری اسلامی همه مورد هدف قرار گرفتن. فرماندهان سپاه کشته شدن. اسرائیلی ها به روس ها گفته بودن از این جنگ بیرون بمونید، اگر نمیخواید بهتون ضربه بخوره. و روس ها هم به این نتیجه رسیدن که پاشون رو باید از این داستان بکشن بیرون. ما آماده ایم که اگه حزب الله به جنگ بپیونده، ما آماده ایم اگه حوثی ها به این جنگ بپیوندن. اونا یه قابلیت هایی دارن ولی ما میتونیم ضربات بسیار محکمی بهشون بزنیم. الان برای هفته ها داریم نشون میدیم که توانایی های نظامی رو داریم در منطقه زیاد میکنیم. میخوام مردم بفهمن ارتش آمریکا و اسرائیل بهترین ارتش های این جهان هستند وقتی با هم متحد میشن. توانایی تهاجمیشون انقدر زیاد میشه که میتونن هر عملیات نظامی رو انجام بدن و مطمئن باشید که ما با این اهداف نظامی خواهیم داشتید که داستان اصلیش تغییر رژیم در جمهوری اسلامیه. آقای ترامپ گفته هدف این عملیات خشم حماسی، هدفش تغییر نظام جمهوری اسلامیه. من تو این چند ساعت صحبت کردم با یه سری از دوستانی که بیشترشون در آمریکا هستن، در کار فعالیت‌هایی هستن دور و بر همین داستان ایرانی ها. و اینجا وقتی باشون صحبت میکنم میگم الان آقای ترامپ احتیاج که نه، بهتره الان بهترین موقعیت برای ما ایرانی آمریکایی هست که حمایت بکنیم. الان این ایرانی آمریکایی که در فلوریدا هستن باید جمع کنن پاشن برن دم مارالاگو. بنده هم خودم به دنبال اینم که فردا فلوریدا باشم، به خاطر اینکه باید بریم از ایشون تشکر کنیم. باید بریم اونجا مردم ایران پرچم شیر خورشید رو بیارن اونجا در وست پام بیچ و به مردم آمریکا نشون بدن و با آقای ترامپ که از این داستان حمایت میکنن. یا در این تظاهراتی که امروز در واشنگتن دی سی است. و داستانایی که من الان فعلا شنیدم بیشتر این دوستان افرادی بودن که حالا تا همین چند وقت پیش چپگرا بودن به شدت و خیلی هاشون حتی موافق نایاک بودن، میرفتن جلسات نایاک رو میشستن. من 2007 اومدم تو آمریکا، 2008 اینا رو ما میدیدیم، کارهایی که اوباما میکرد ما میومدیم میگفتیم آقا جمهوری اسلامی توافق نمیکنه، اینا مش دروغگوان، اینا تقلب میکنن. تازه هم از ایران اومده بودیم فکر میکردیم وای الان اینا الان اپوزیسیون. به ما میگفتن اوه تو طرفدار جنگی پس. و خب با وضعی که جمهوری اسلامی مردم ایران رو گروگان گرفته غیر از جنگ راهی هم نبود. و بعد از حالا 12-13 سال که گذشته از اون داستان دولت اوباما رفته، دوستانم بالاخره یه بخشایشون دچار تحولاتی شدن از لحاظ سیاسی. هر کسی میتونه تغییر کنه مواضعش. چپگرایان قدیمی الان اومدن و شدن طرفداران شاهزاده خیلیاشون. اوکی، that's okay. آدما میتونن نظرشون تغییر بکنه. ولی الان این یک داستانیه که شما دارید بین 8 تا رئیس جمهور یا آقای ترامپه که میبینید
رفته به جمهوری اسلامی حمله کرده، میگه هدف من تغییر رژیمه، مستقیم تغییر رژیم. شما 2 سال 3 سال پیش دولت بایدن در خواب میدیدید همچین حرفایی بزنه. دولت حسین آقا در آمریکا، دولت حسین آقا رفت با جمهوری اسلامی قرارداد بست و همه این افراد میومدن میگفتن شما نیاید با این مخالفت کنید که جنگ میشه. خب جنگ هم شد. الان خیلی از این دوستان میگن ناراضی هستند به خاطری که ترامپ یک جوری حمله کرده یا یه مدت وایساده مذاکره کرده یا ترامپ هنوز اون تمام اون خواسته ها رو برآورده نکرده، شاید اون وسط بره با یکیشون مذاکره کنه، شاید یک چیزی در بیاره شبیه رژیم ونزوئلا، شاید اینجوری بشه شاید اونجوری بشه. و میخوام بگم در نهایت رفتار ایرانی‌ها فعلا در آمریکا اینه که وایسن از عقب. رئیس جمهوری که دستشو تا اینجا کرده تو عسل گذاشته تو حلقومشون، الان اینا میگن نه خوب نبود چون با قاشق به ما نداد بخوریم عسلو. و شاید اصلا همینه که بهترین قضیه در دنیا این است که ایرانی‌ها قدرت لابی سیاسی در آمریکا نداشته باشن، واقعا، به خاطری که لیاقت همچین آدمایی همون حسین آقاست. کسی که الان بیاد بخواد 2 تا 4 تا کنه و سیاسی کاری کنه و نه اینش خوب نبود اونش خوب نبود. یک دونه رئیس جمهور در تاریخ رفته زده تو سر جمهوری اسلامی. شما با این موافقی یا مخالفی؟ حالا مدلشو اگر شما باش موافق نیستی بیا شما سازو بگیر شما بزن، بیا طرفدارای خودتو بردار بکن تو کنگره، یه قدرت لابی داشته باش، نشین فقط از دور کباب باد بزن شات بخور بعد به سلامتی ارتش آمریکا بعد ازشون انتقادم بکن. این نشستن عقب و اینکه با بنتلی آدمای مختلف با مزراتی و BMW بیان توی تظاهرات ها شرکت کنن ولی توی آمریکا زندگی کنن، این همه از امریکا نفع ببرن، بعد رئیس جمهوری که یه دونه رئیس جمهوری این کارو کرده پشتش وای نستن، اون وقت شاید آدم فکر کنه که واقعا همون ایرانی‌ها حق دارن که هیچ لابی نداشته باشن در آمریکا. قدرت لابی، اگر شما الان قدرت تصمیم گیری نداری که از یک دونه رئیس جمهوری که اینجوری این کارو کرده واضحا حمایت کنی، لازم نیست همه ساپورت تو بذاری پشتش، لازم نیست بگی از اول کاراش همش باهاش موافقم، این حرکتشو باش موافقیم، وای میسیم نگاه میکنیم بقیه حرکاتش هم اگه باش موافق بودیم دست میزنیم، اگرم باش مخالف بودیم نمیان الان داستانو به یه جایی بکشونیم که رئیس جمهوری آمریکا با ما زاویه پیدا کنه، سعی میکنیم باش حرف بزنیم، بریم میگیم آقای ترامپ نرو سراغ یه گزینه‌ای که توی خود جمهوری اسلامی است، نرو سراغ آدمایی که در داخل جمهوری اسلامی هستن، مردم بهشون اعتماد ندارن، مردم به شاهزاده رضا پهلوی اعتماد دارن الان به عنوان یک کسی که قراره یک ترانزیشنی انجام بده، رفراندوم برگزار کنه، مردم به شاهزاده اعتماد دارن به خاطری که اصلا تاریخی که مردم ایران تنها زمانی که توی ذهنشون هست که کشورشون اعتبار داشته، کشورشون یه جایی بوده که حالا تا اونجا رو قبول داشتن، زمان محمد رضا شاه پهلوی بوده. این اتفاق توی فرانسه هم افتاد، فرانسوی‌ها انقلاب کردن، لویی 16 رفتن گردن زدن، انقلاب پشت انقلاب 40 سال پدرشون در اومد به غلط کردن افتادن، رفتن شاه آوردن دوباره، گفتن فعلا یه مدت شاه برگرده تا ما ببینیم میخوان چیکار کنیم، بعدم تبدیل شدن به یه دموکراسی، شاه هم دیگه ندارن، شاهاشون هم نرفتن بکشن، خیلی راحت رفتن رفراندوم گذاشتن سیستمشون رو تغییر دادن. شاهزاده رضا پهلوی هم میخواد یک تغییر دموکراتیک در ایران به وجود بیاره، همین بهش هم افتخار میکنیم، تا این مدت هم تنها ایشون بوده که مونده، آدم سیاستمداریه. یکی از چیزهایی که من به شاهزاده الان دارم نگاه میکنم واقعا میبینم وقتی صحبت میکنه، یه چیزی که تجربه شخصی منه، به خاطری که من حالا زبان انگلیسیم هم از اول توی زندگیم خیلی بیشتر داستانهای دیپلماتیک رو به زبان انگلیسی ترجمه کردم، وقتی ایشون انگلیسی صحبت میکنه خیلی منطقی تر به نظر میاد، هم منطقی تر به نظر میاد، هم عمیق تر به نظر میاد، هم با اعتماد به نفس صحبت میکنه تا نسبت فارسی زبان خیلی دیپلماتیکی نیست، فارسی زبان عشق و عاشقی و شعر و یه سری قلوف کردنهای ادبیه. زبان ادبی، زبان دیپلماتیک زبان انگلیسیه. وقتی شما شاهزاده رو گوش میکنی بهش انگلیسی حرف میزنه اصلا یک دنیا معنی پیدا میکنه، همون حرفا رو به فارسی بگی اونقدر قشنگ نیست، خسته کننده است به فارسیش. وقتی شما اینو میبینید، وقتی میبینید توی 47 سال اینجا بوده،
خلبان جنگنده است، افسر ارتش بوده، میتونه هواپیما رو با چشم بسته بفهمه از صداش هواپیمای با شرکت‌های مختلف هواپیما سازی ارتباط داره، با شرکت‌های مختلف مالی تو آمریکا میشناسنش، خاندان سلطنتی کشور اروپایی میشناسنش، دنیا میشناستش. وقتی شما ایشونو مقایسه میکنی با یه مش آدمی که حالا تاریخ انقضاشون هم دست جمهوری اسلامی بوده، همشون که الان اونایی که توی زندان اوینن خیلی هاشون 99%شون اینا یه زمانی تو نظام بودن. تنها دلیلی که الان تو اوینن چون نظام با تیپا زد زیر کونشون انداختشون بیرون، تنها دلیلی که داشت همینه، وگرنه اینا الان دوباره هنوز توی نظام مونده بودن. و اگر اینو شما میخواد آقای ترامپ انجام بده، باید بیاید اینو داد بزنید بهش، جلوی خونش برید بگید تو مارالاگو. و برنامه فردا سعی میکنم اونجا باشم، فردا سعی میکنم برم مارالاگو. یه سری از بچهای عزیزی هم هستن که تو فلوریدا همراه منن، همراه خواهند بود و میخوایم بریم اونجا جلوی خونه آقای ترامپ. ایرانیای دیگه عزیزی هم که توی فلوریدا هستند، فردا روز یکشنبه من سعی میکنم لایو حداقل بعد از ظهرم اونجا داشته باشم، صبح پرواز خواهم داشت. بیاید در وست پالم بیچ اگر میتونید، بیاید جلوی خونه آقای ترامپ، روبروی آقای ترامپ، پرچم‌های شیر و خورشید، پرچم‌های آمریکا، پرچم‌های اسرائیلتون رو بیارید، حمایتتون رو بیاید نشون بدید به دونالد ترامپ و به مردم آمریکا. اونجا جاییه که دوربینا خواهد بود، جلوی دوربین خبرنگارای خارجی بیاید خودتون رو نشون بدید. اطلاعاتی که داخل ایران داریم کجا رو دارن میزنن. الان فعلا حملاتی که ما داریم میبینیم خیلی گسترده‌تر از اونیه که حملات باشه به فقط به تأسیسات هسته‌ای و موشکی جمهوری اسلامی. حملات طراحی شده برای اینکه رژیم جمهوری اسلامی رو به سمت فروپاشی سوق بده. اتفاقی که افتاده راجع به این حمله الان صحبت میکنم. یه سری از تحلیل هایی که خوندم از تحلیلگرانه که خودم تعقیبشون میکنم، دارم ترجمه کرده چت جی پی تی و یه بار خوندم که مطمئن بشم که داستان کامل است. اسمشون رو نمیگم چون خیلی از چیزایی که گفتن من نمیتونم تایید بکنم، ولی در این مورد خاص اسمشون نمیگم، ولی منابعم از اکس هست. آنها ایران را بمباران نکردند، آنها صبر کردند تا تمام رهبری ایران در یک اتاق بنشینند و سپس ایران را بمباران کنند. ماها اطلاعات، هزاران ساعت نظارت و شنود سیگنال ها، یک متغیر، لحظه ای که رهبر جمهوری اسلامی، رئیس جمهور و فرماندهی ارشد نظامی در یک مکان واحد و در یک زمان جمع شدند. این لحظه ساعت 8:15 صبح به وقت ایران بود. روشنایی روز تمام حملات قبلی اسرائیل به ایران در شب انجام شده بود. ژوئن 2025 در تاریکی آغاز شد. اکتبر 2024 بعد از نیمه شب تمام دکترین پدافند هوایی جمهوری اسلامی بر این فرض بنا شده که اسرائیل در تاریکی شب حمله می‌کند. اسرائیل در روشنایی کامل روز حمله کرد، زیرا هدف زیرساخت نبود، هدف یک جلسه بود. رویترز تایید می‌کند که حملات خامنه‌ای و پزشکیان را هدف قرار داده. CNN تایید می‌کند ماها برنامه‌ریزی مشترک آمریکا و اسرائیل انجام شده بود. مقامات اسرائیلی تاکید کردند که حمله به مکانی اصابت کرده که مقامات ارشد جمهوری اسلامی در آن جمع شده بودند. اینکه خامنه‌ای پیش از حمله جابجا شده یا پس از آن در حال حاضر مهمترین مجهول پیامدساز روی سیاره کره زمین است. اگر پیش از آن بوده، کسی در حلقه داخلی تهران به اورشلیم گفته که جلسه در چه زمانی و از کجا برگزار می شود. اگر پس از آن بوده، حمله به اتاق اصابت کرده و او زنده مانده است. هر دو سناریو برای رژیم فاجعه بار است. رهبری ایران اکنون سه چیز را می‌داند. اسرائیل می‌دانست آنها کجا جلسه دارند، اسرائیل می‌دانست چه زمانی جلسه دارند، اسرائیل می‌دانست چه کسانی در آن اتاق حضور خواهند داشت و تمام آنچه که ما در ماه‌های گذشته دیدیم، جنگنده‌های F-22 آمریکایی در اسرائیل، تانکرها در بنگوریون، العدید و پایگاه‌های آمریکایی دور و بر ایران که همگی به صفر تخلیه شدند، 270 پرواز ترابری، همه آنها معماری اجرایی برای یک حمله دقیق و تاریخی به جمهوری اسلامی بودند. هر جلسه آینده رهبری ارشدی جمهوری اسلامی ایران اکنون با این پرسش روبروست: آیا اسرائیل از این جلسه هم اطلاع دارد؟ الان به خودشون میلرزند. بلرزید به خودتون.
بلرزید و بدونید تمام اون آدمایی که دور و برتون یه تپه ریش داشتند و دور و برتون با تسبیح میچرخیدن، همشون یه مشت دوزه باز بودن مثل خودتون، همشون تنهاتون گذاشتن، دونه دونه علیهتون دارن الان جاسوسی میکنن واسه اسرائیل، واسه آمریکا. آدمایی که دور و بر خامنه ای ان لو میدن اطلاعاتشو و یه سگ وفادارتره به صاحب خودش تا این افرادی که خامنه ای دور خودش جمع کرده. همین سپاهیایی که جای مهر رو پیشونیشه، همه اونا دارن بهش خیانت میکنن دونه دونه و حالا منتظر این باشید که همه اینا یکی یکی علیه هم دیگه اسلحه رو بکشن. چون وقتی رهبری جمهوری اسلامی اینقدر ضعیفه و اینقدر احمقند که نمیتونند درک کنن که در یک شرایط چنینی مثلا جلسه ریموت بذارن، همشون با هم جمع نشن توی جایی. من خیلی خوشحالم که اینقدر احمقند، واقعا خوشحالم. از این فرصت بهتر گیر نمیاد که همشون به یه جایی برن که دیگه بر نگردن. ولی هنوز اینقدر اینها احمقن که همه یه جا فیزیکی جمع میشن بعد از بلایی که اسرائیل تو جنگ 12 روزه سرشون آورد. وقتی همچی چیزی رو رده های پایین تر میبینن دیگه نمیتونن از این آدم ها تبعیت کنن، به خاطر که از جون خودشون دیگه میترسن، چون میدونن نفر بعدی اینا. و مطمئن باشید CIA و موساد دارن با خیلی ها تو سپاه حرف میزنن، تو ارتش، تو نیروی انتظامی، تو خود دولت یه بخشایی از جمهوری اسلامی هستن که انقدر ترسیدن که از جون خودشون که حاضرن هر کاری بکنن، هر گونه همکاری بکنن که زنده بمونن، هر گونه همکاری بتونن بکنن که آمریکایی ها بهشون امان بدهن. و منتظر باشید که یه سری از این افراد شروع کنن فعال شدن و علیه خود جمهوری اسلامی شروع کردن فعالیت کردن. منتظر این باشید که ریش ها زده بشه، تیغ های ژیلت بره بالا. منتظر این باشید که کراوات ها زده بشه، یواش یواش به خودشون عطر اتکلون بزنن. ولی اینجور آدم ها 1 تن عطر اتکلون هم بزنن بوی گندشون هیچ وقت از بین نمیره. اینا آدمایی هستن که اسمشون مونده تو تاریخ، اینا آدمایی هستن که پیدا خواهند شد، اینا آدمایی هستن که هر کاری هم که الان انجام بدن دیگه خیلی دیره، دیگه خیلی دیره. بعد از کشتاری که انجام شده در داخل ایران فوق العاده دیره. ما نمیدونیم هنوز موشلی زنده است یا نه. آقای ترامپ این سخنرانی کرد و در شبکه تروث سوشال منتشر کرد، میره در تاریخ. این سخنرانی میره در تاریخ. این یک سخنرانی در حد سخنرانی است که رئیس جمهورهای آمریکا در زمان جنگ جهانی انجام دادن، در افسرهای جنگی رده بالای آمریکایی انجام دادن. کسایی مثل ژنرال پتن انجام داد در جنگ جهانی. یک کسی مثل ژنرال آیزنهاور که بعدا شد رئیس جمهوری آمریکا انجام داد. برید گوش کنید به این سخنرانی، حدوداً 7 دقیقه است، ساعت 3 صبح منتشر کرده آقای ترامپ. اون چیزی که ما میخواستیم بشنویم و شنیدیم. تغییر رژیم در ایران، به دنبال تغییر رژیم الان، نه هیچ چیزی کمتر از اون. و این چیزی بود که همه نگران بودیم، میگفتیم نکنه فقط هسته‌ای رو بزنه، فقط موشکی رو بزنه، به توافق نرسه. ایشون داره بلند میگه خودش، به حرف رئیس گوش کنید، به رئیس جمهور اعتماد کنید. اگر چیزی میخواید بشنوید از تحلیلگرا، حتی من، نشنوید، برید از اکانت خودش مستقیم بشنوید. خودش حرف میزنه و چیزهایی که کدایی که میده واضح و مشخصه، واضح و مشخصه. این یکی از لحظاتی که در تاریخ آمریکا بعداً بهش بسیار افتخار خواهیم کرد. عراقچی رو میگن چرا نزد؟ عراقچی خارج بود، تازه اومده بود، تو اون جلسه هم دعوت نشده بوده. واضحاً جلسه با فرماندهان نظامی بوده، نه یه مترسگی مثل عراقچی هیچ کار است. عراقچی تصمیم گیرنده نیست. یک شخصیتی داشت صدام حسین که وزیر تبلیغاتش بود تو آمریکا، بهش میگفتن بغداد باب. و این آدم کسی بود که موقعی که آمریکایی‌ها رسیده بودن پشت بغداد، میگفت نیروهای ما رفتن تو اردن آمریکا رو شکست دادن، یه مش دروغ میگفت و آمریکایی‌ها گذاشتن تا لحظه آخر زنده موند عمدن، به خاطر که چیزایی که این میگفت، دروغایی که این میگفت باعث میشد که یک بخشایی از رژیم صدام بمونه. آمریکایی‌ها میخواستن بکشنشون، میخواستن اینا بمونن تا اون لحظه آخر توی اون پایگاهاشون، میخواستن از بین ببرنشون، نمیخواستن فرار کنن برن تو جمعیت، گذاشتن تا لحظه آخر بمونه. به حضور شما عرض شود که خیلی راجع به VPN میپرسن،
باور کنید من به دوستانم که در زمینه VPN فعالیت میکنن بارها گفتم در مورد این داستان ها. الانم هیچ سولوشن دیگری، راه حل دیگری وجود نداره وقتی جمهوری اسلامی اینترنت رو میبنده. تا میتونید ایمیل بزنید با آدرس begir@rostam.com. اگر این آدرس رو شما بهش ایمیل بزنید، چکش بکنم که دقیقاً ایمیلش رو ببینم دقیقاً همینه. دوباره این یک آدرس، یک نرم افزاری است اسم رستم که از طریق ریسیور ماهواره‌تون میتونید وصل شید به اینترنت و از طریق این ریسیور ماهواره سخته باید وصل شید، ماهواره رو بذارید سمت اون یک کانالی که توی منوال بهتون میده. توی این منوال بهتون میگه دقیقاً، یه منوال خودشون میفرستن وقتی ایمیل میزنید اون نرم افزار رو وصل کنید، کامپیوترتون رو باید وصل کنید به ریسیور. 4 ساعت باید وصل باشید، ولی به ازای این 4 ساعت نزدیک 4-5 گیگابایت اطلاعات روزانه براتون میفرستن. هرچی هم بخواید، یک کانال تلگرام دارن، یک کانالای دیگه ای دارن توی سوشال میدیا، مستقیم بهشون بگید میفرستن. ویدیو کپیتال ریپورت هم بخواید مستقیم واسهتون ارسال میکنن. کنسرت، موزیک، هر چی بخواید میفرستن واسهتون، ولی از طریق ماهواره است و 4 ساعت هم طول میکشه. ویدیو اون ایمیلش رو اینجا این زیر مینویسم دوباره واسهتون. رستم میدیا، میتونید برید به کانال تلگرامش رستم چنل @رستم چنل، همونجوری هم که میگم نوشته میشه. چنل هم 2 تا ان داره. توی اینستاگرام رستم .media هستند و شما باید ایمیل بزنید به begir@rustam.media. یه بار دیگه تکرار میکنم، بگیر BEGIR @rustam ROSTAM.media MEDIA. وقتی بهشون ایمیل بزنید و اگر بچه‌هایی هستید که خارج از ایران هم هستید، شما میتونید دریافت کنید. اگر راهی دارید برای خانواده‌تون بفرستیدش، میتونید تو کلاود بذاریدش یا هر جایی. این آخرین راه حل و سولوشنتونه وقتی اینترنت رو قطع کنن در داخل ایران، مگه اینکه استارلینک داشته باشید. اگه استارلینک دارید میتونید وصل شید و استارلینک هم من پیشنهاد میکنم. دیدم ویدیوهاشو بچه‌ها میفرستن، خیلی باهوشن بچه‌ها ایران، به خاطری که جمهوری اسلامی سعی میکنه استارلینک ها رو جمع کنه یا استارلینک ها رو هدف قرار بده با یه سری پارازیت. بچه‌ها گذاشتنش تو ماشین میچرخن تو تهران و شهرهای دیگه. استارلینک مینی اون بهترین کاره، تو ماشین باشید. هیچ راهی هم ندارم پیداتون بکنم. بذار گوش کنیم ببینیم آقای رئیس جمهور چی گفته. مال دیروز که از آقای ترامپ پرسیدن راجع به اینکه ریسک این که اگه یک جنگی بشه چقدر ممکنه به منطقه کشیده بشه، آقای ترامپ گفت همیشه این ریسک وجود داره. پشت سرش هم می‌بینید خانم کارولین لویت همیشه حضور داره، همیشه در منطقه. لایو های دیگری هم خواهم داشت امروز، چند لایو دیگر اطلاعات همینجور داره میاد. هنوز نمیدونیم آیا موشلی و دور و بریاش کشته شدن یا نه. میدونیم آمریکایی‌ها حمله کردن به یک جلسه 8 و 15 دقیقه صبح در ایران، چون میدونستن تمام رهبران نظامی و امنیتی و آیت الله خودش اونجاست. و آقای ترامپ یک حمله ترتیب داده، حمله‌ای که بر اساس وضعیته نه بر اساس زمان. به CIA و پنتاگون گفته هر موقع اینا همشون با هم یه جا جمع شدن بزنید. و ایشون مدیریت رو گذاشته تحت اختیار CIA و پنتاگون و CIA و پنتاگون هم متوجه شدن از 4 ساعت قبل هم که آقای ترامپ در تگزاس بوده بهش اطلاع دادن، گفتن اینا همه دارن با هم جمع میشن، ما هم داریم میریم بزنیم. ایشون هم گفته دستتون درد نکنه، شب بخیر. و الان اطلاعاتی که ما داریم از عکسای ماهواره بیت رهبری با خاک یکسان شده. اون محلی که بهش حمله کردن در نزدیک پاستور بوده، اونم به شدت آسیب دیده. ما از اون موقع که حمله کردن از 8 و 15 دقیقه صبح تا حالا هیچ نشانه ای مبنی بر اینکه پزشکیان زنده است. رئیس قوه قضاییه اونجا بوده. آمریکایی‌ها میگن که دلایلی که حمله کردن اونجا اینه که رئیس قوه قضاییه دستور کشتن معترضین رو صادر کرده و اعدام مردم ایران رو، و که دلایلی که اصلا گذاشتن که اونم بیاد اونجا بعد حمله کنن همین بوده. اینا همه نشان دهنده این که آمریکا بالاخره از آسمون اومد به کمک مردم ایران. مردم ایران منتظر باید باشن الان که این جنگ یه مقدار آتیشش بیشتر بشه و امیدواریم به زودی بریزن و تمام بریزن به خیابون ها و بگیرن. آقای ترامپ هم گفته بارها
در این سخنرانی هم به مردم ایران گفت الان موقعیت اینو دارید، ما الان داریم حمله میکنیم، یه خورده منتظر باشید، ولی بریزید تو خیابون و رژیمتون رو ساقط کنید، حکومتتون رو خودتون دست بگیرید. آقای ترامپ اینو گفت و الان بهترین موقعیته. در یک موقعیت تاریخی قرار داریم ما. من افتخار میکنم به اینکه همچین رئیس جمهوری داریم ما در امریکا که آبرومون رو حفظ کرد. بعد از این همه که تحلیلگرهای مختلف اومدن گفتن و خیلی از شماها شک داشتید و من میفهمم شک داشتید، منطقیه، حق بهتون میدم شک داشته باشید. شما در واشنگتن نیستید، شما نمیشناسید کنگره آمریکا رو، شما نمیدونید آدمایی که اینجا دور و بر ترامپ کیان و مطبوعات آمریکا به شما یه مشت دروغ و مزخرف تحویل میدن. حق دارید که اینجوری فکر کنید، ولی الان ببینید که این اتفاق افتاد و ایشون باهاش شوخی نمیشه کرد. ایشون از جمهوری اسلامی یک مثالی خواهد ساخت برای 75 سال آینده که هر کشوری در دنیا فکر یاغی شدن به سرش زد فکر کنه بگه او با جمهوری اسلامی یادا داشته چیکار کردن، دیگه از این کارها نکنه. افتخار میکنیم به این لحظه و امیدواریم که جمهوری اسلامی هر لحظه سقوط کنه. کانال کپیتال ریپورت رو تعقیب میکنید، ازتون ممنونم. قبل از اینکه برم میخوام بدونم چقدر بچه‌ها از داخل ایران الان هستن. به من بگید از کدوم شهر هستید؟ میگن از کرج وصلن. خب خیلی خوبه. میخوام ببینم چقدر بچه‌ها ایران میتونن وصلشن به اینترنت. از کدوم شهرید بهم بگید. ترکیه، آنکارا، اتریش، کرمانشاه، ارمنستان، اشتوتگارت، یروان، بن آلمان، تهران، ستارخان، تهران، ایتالیا، تل آویو، تهران، بابل، همدان، کرمانشاه، ترکیه، نیو اورلینز، آزلو، ونکوور، واشنگتن دی سی، بصره، نیکوزیا، شتوتگارت، سالزبورگ، کوالالامپور، گرجستان، ملبورن، تگزاس، لندن، منچستر، اصفهان، نپال، تفلیس، سوئد، لورکوزن، ونیز، محمود آباد، شمال، ونکوور، ایتالیا، تریسته، سوئیس، شفیلد، تورنتو، تهران، تهران پاستور، چه خبره اونجا؟ مونیخ، دوسلدورف، سیاتل، آستین، وین، مسقط، کالرادو، استکهلم، کرمان. خب همونجوری که میبینید تعداد آدمایی که خارج از ایران خیلی بیشتره در این لایف. واضحا بچه‌های ایران الان توانایی وصل شدن به اینترنت زیاد ندارن. وی پی ان راه حل بدی نیست، ولی وی پی ان اینترنت ایران رو ببنده دیگه وصل نمیشید. ایمیل بزنید، حتی اگه خارجید، حتی اگر خارج هستید ایمیل بزنید به begir@rostam.media. این یه نرم افزاری که دولت آمریکا دیولپش کرده، تکنولوژی دولت آمریکاست، امنه، پول نمیگیره، بنده هیچ درآمدی ازش ندارم، مال من نیست، میشناسمشون بچه‌هایی که میسازنشون. یعنی یه تکنولوژی قدیمی هم هست، یه تکنولوژی نظامیه که الان دولت آمریکا اینو داده به مردم ایران. در واقع تکنولوژی امنیه. begir@rostam.media ایمیل بزنید. اگر حتی خارجید پکیجشو بگیرید بفرستید یه جوری برای مردم ایران. از طریق آنتن ماهواره دیش ماهوارهشون میتونن اینترنت یک طرفه داشته باشن، نمیتونن چیزی بنویسن و تایپ کنن براتون ایمیل بزنن، ولی اینترنت دریافت میکنن. این آخرین راه حله. سپاسگزارم که تا این لحظه با لایو کپیتال ریپورت بودید. لایوهای دیگه هم امروز دارم، از دست ندید. سپاسگزارم از همتون و تا لایو بعدی بدرود.